سلام دوستان، به باغ هنر خوش اومدید. توی این ویدیو قراره که بافتن ماندالای دشت گل همیشه بهار رو با هم دیگه ادامه بدیم و من الان ابتدای رج 79 هستم. قبل از اینکه بریم سراغ آموزش میخوام یه مطلبی رو اضافه بکنم و اون این که این رج یعنی رج 79 توی یک ردیف بافت کامل نمیشه، مثل بعضی از رج‌های دیگه این ماندالا که خودشون چند مرحله داشتن. رج 79 هم خودش به صورت مجزا 6 مرحله هستش که ما با هم دیگه تمرین میکنیم. و پیشنهاد طراح برای مرحله اول این رج استفاده از رنگی هستش که ما توی این بخش بافت رو باهاش ادامه دادیم. خب برای شروع ببینید من میام این قسمت آبی رنگ بافتم، بعد از این برجستگی رو در نظر میگیرم، فضاهای خالی رو میشمارم. دوستان پایه ها رو نشمارید که حالا برای تعیین قسمت وسط دچار مشکل نشید. پس فضاهای خالی ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12 مارکر زدم 13مین فضای خالی رو. اگه از این سمت هم بشمارم باز همین میشه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. پس من قسمت وسط این بافتم رو مارکر گذاشتم. خب بافت رو قراره اینجا انجام بدم. قراره که من اینجا پایه ذرتی ببافم، پس میام نخم رو متصل میکنم. به جای پایه بلند اول 3 تا دونه زنجیره میزنم. این 1 2 و 3. پایه های بعدی رو هم تو همین بخش می بافم. ببینید دوستان این قسمتی که من دارم نخ رو مدام از لابلای بافتم رد می کنم فقط برای سفت کردن نخ هستش و شما میتونید نختون رو به شیوه دیگه هم سفت بکنید. خب ببینید من این زنجیرهای ابتدایی رو زدم، 2 تا دیگه هم بافتم تا اینجا شده 3 تا پایه، 4 تا پایه، 5 تا، 6 7 8 9 و 10. پس اینجا ما 10 تا پایه بلند میبافیم و بعد این پایه بلند ها رو تبدیلش میکنم به یه دونه ذرتی به این شکل. نخم رو سفت میکنم و کات میکنم. این میشه پایان بخش اول این رج. خب قراره که مرحله دوم رج 79 رو با هم دیگه تمرین بکنیم. منتها قبلش من میخوام باز هم یک توضیحی رو اضافه بکنم. یک سری از دوستان توی کامنت ها سوال پرسیده بودن که تعداد رج های این ماندالا. دوستان تعداد رج های این ماندالا بیش از 120 رج هستش، اما شما میتونید توی هر مرحله که دلتون نخواست دیگه بافت رو ادامه ندید و خب این کار به قدر زیبا هستش که توی مرحله های مختلف ما میتونیم بافتمون رو کات بکنیم و ازش بافت های متنوع درست بکنیم. و مطلب بعد این که در رابطه با سایز نهایی کار پرسیده بودن. ببینید من قبلا هم گفتم سایز نهایی بافت بستگی داره به ضخامت نخ، به شماره قلاب و به شل یا سفت بودن دست بافنده، اما مهمترین تأثیر توی سایز نهایی کار ضخامت نخ هستش. و طبیعتا ما اگر با نخهای متفاوت ببافیم قطعا کار ما سایزهای متفاوتی خواهد داشت. و مطلب بعدی اینکه ما میتونیم این کار رو با نخهای مکرومه ببافیم، حالا بسته به سلیقه خودمون، مکرومه های تک سوزنه، 2 سوزنه یا 3 سوزنه، و ازش کارهای خیلی قشنگی برای کف خونه درست بکنیم، حالا جلوی شومینه، جلوی مبل یا قسمت های دیگه بخوایم ازش استفاده بکنیم. منتها من این کار رو انجام ندادم. در اصل من نمیرسم که هر بافتی رو چند مرحله چند دفعه با نخهای متفاوت ببافم و به خاطر همین از دوستان خواستم که وقتی که یک کاری رو با نخهای متفاوت میبافن لطف کنن از طریق ایمیل باغ هنر یا از طریق دایرکت اینستاگرام عکس کارشون رو برای من بفرستن و همینطور مشخصات بافتشون رو، یعنی با چه نخی بافتن، سایز کارشون در نهایت چقدر شد، که من زیر ویدیوها اضافه بکنم که دوستان اطلاعات کاملتری رو در رابطه با بافت ها داشته باشن. خب بریم سراغ بافت. ببینید من میام اینجا این رج پایانیم رو در نظر میگیرم که من اینجا با رنگ زرد بافتم. باز هم میام ببینید
چون میخوام گندمی ها رو بشمارم دیگه، نه پایه ها رو. فضاهای بین پایه ها رو میشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و 12. 12 رو مارکر گذاشتم. بازم میام اینجا، ببینید از این سمتم که بخوام بشمارم، این اولین، این در اصل پایه کناری من هستش دیگه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 و ببینید بازم این قسمتی که مارکر زدم شد بخش 12 کار. و میخوام 2 جای دیگر رو هم مارکر بزنم، فقط برای اینکه بافت رو بهتر متوجه بشید. حالا من میام خود این قسمت ها رو به 2 بخش مجزا تبدیل میکنم. ببینید 11 تا فضای خالی اینجا دارم دیگه. میام قسمت وسطش رو علامت میزنم. 1 2 3 4 5 و 6. اگه از این سمتم بشمارم باز همین میشه. 1 2 3 4 5 و 6. خب اینجا هم همین کار رو انجام میدم. ببینید اینجا که مارکر خورده نه. 1 2 3 4 5 و 6. دوستان این بخش رو توصیه میکنم که حتما قبل از شروع بافت علامت بزنید، برای اینکه وقتی ما بافت رو انجام میدیم این قسمت پوشش داده میشه، ما تعداد این در از پایه ها رو، این گندمی ها رو دیگه دقیق نداریم. پس حتما این قسمت رو قبلش علامت بزنید. خب برای بافتنش من میام وسط این بافتم رو در نظر میگیرم. قلابم رو از وسط این بافت رد میکنم و همینطور از این قسمت که مارکر گذاشتم رد میکنم، نخم رو متصل میکنم و قراره که اینجا پایه سوبل ببافم و طبیعتاً به جای پایه سوبل اول من باید 5 تا دونه زنجیره بزنم. خب این میشه پایه اول من و بعد میام پایه های سوبل رو تکرار میکنم. 1 2 3. 3 بار نخ میگیرم روی قلاب، وارد این بخش میشم، مجدد نخ میگیرم. 2 تا 1 2 تا 1 و 2 تا 1. ادامهش رو نمی بافم، میمونه روی قلابم. باز هم پایه سوبل. 1 2 3. ببینید 3 مرحله می بافم، باز هم ادامه نمیدم و تکرار میکنم این بافت رو و تکرار و تکرار. خب ببینید تعداد حلقه هایی که روی قلاب من 6 تا هستش. من 6 تا دونه پایه سوبل دارم. 1 2 3 4 5 و 6. اینها رو با هم یکی میکنم و میام این قسمتی که با مارکر علامت گذاشتم متصل میکنم. با یه پایه کوتاه این کار رو انجام میدم به این شکل. 2 تا دونه زنجیره میزنم. 1 و 2. میام اینجا باز هم شروع میکنم به بافتن پایه های سوبل. این دومین پایه سوبل و پایه سوم و چهارمی پنجمی و این هم پایه ششم. خب تعداد حلقه های روی قلاب این بار 7 تا هستش دوستان. دلیلش این هستش که یک حلقه از قبل اومده روی بافت من. خب نخا رو با هم دیگه یکی میکنم و برای اینکه بافت تمیزتری داشته باشم قلاب رو یک بار از زیر پایه رد میکنم، یه پایه کوتاه میزنم که بافت مرتبی داشته باشم. دوباره میام 2 تا دونه زنجیره میزنم و عین این بافت رو تکرار میکنم. باز هم 2 تا زنجیره و عین این بافت رو تکرار میکنم تا جایی که 4 تا از این گلبرگ‌ها توی این بخش کار داشته باشم. خب من بافت این قسمت رو انجام دادم. ببینید 1 2 3 4 تا گلبرگ بافتم. هر کدوم رو با 6 تا پایه سوبل بافتم و بین گلبرگ ها 2 تا زنجیره زدم. خب حالا قراره که متصلش بکنم.
گفته بودم که اینجا رو مارکر بزنید، چون که وقتی که ما این بافت رو انجام میدیم ببینید یک سری از این گندمی ها زیر بافت قرار میگیرن و یه مقدار شمردنش سخت میشه. حالا قلاب رو میبرم قسمتی که با مارکر علامت گذاشتم، نخ میگیرم، متصل میکنم و نخم رو کات میکنم. این میشه پایان مرحله دوم این رنج. مرحله سوم رنج 79 رو میخوام ببافم. بیام اینجا قلاب رو میبرم زیر این گلبرگی که اینجا دارم، نخم رو متصل میکنم و پایه‌ای که میخوام ببافم پایه دوبل هستش. پس میام 4 تا دونه زنجیره میزنم. 1 2 3 و 4. میام اینجا ببینید این قسمت، این پایه اول، این هم پایه دوم. بعد از پایه دوم نخ رو متصل میکنم، 1 پایه و 2 پایه. اگر بخوام فاصله بین پایه ها رو بگم، ببینید اولی رو رها میکنم، روی دومی متصل میکنم و بعدش میام توی این فضای 2 تا زنجیره شروع میکنم به بافتن پایه های دوبل. این پایه دوبل اول این بخش، این پایه دوم، خب من اینجا رو مجدد ببافم. این پایه سوم، چهارم، پنجم و ششم. ببینید یک پایه دوبل به صورت برجسته بافته بودم، برجسته از رو، و بعد 1 2 3 4 5 6 توی این فضا 6 تا پایه دوبل معمولی بافتم. دوستان تا یادم نرفته بگم که پیشنهاد طراح برای بافتن این رنج استفاده از رنگی هستش که ما توی این بخش استفاده کردیم، اما خب من اینجا ترجیح دادم رنگ کارم رو عوض کنم. و وقتی که میرسم به این گلبرگ ها، میام پایه دوبل برجسته میزنم، دوبار نخ میگیرم روی قلاب، از زیر این گلبرگم رد میکنم، مجدد نخ میگیرم و توی 3 مرحله میبافمش. باز میام اینجا 6 تا پایه دوبل معمولی باز روی این پایه برجسته، اینجا 6 تا معمولی و اینجا هم که پایه دوبل برجسته. این کار رو ادامه میدم تا این بخش کار. خب من این بخش رو بافت زدم. ببینید این قسمتایی که گلبرگ بوده پایه های دوبل برجسته زدم و بینشون توی فضای 2 تا زنجیره 6 تا پایه دوبل معمولی زدم. وقتی که رسیدم به انتهای کارم حتما این گلبرگ رو هم ببینید پایه دوبل روش بافتم. باز هم میام اینجا و 1 2 تا پایه رد میکنم، قلاب رو میبرم این بخش و نخ میگیرم، متصل میکنم و بعدم که نخ رو کات میکنم.